آیا بازاریان دارن انقلاب میکنن؟ چه شعارهایی میتونه جمعیت اعتراضی درون خیابانهای ایران رو امروز متحد و به سوی هدف راهنمون بشه؟ در چند روز گذشته در شهرهای ایران چه گذشت؟ دانشگاه‌ها چه رولی داشتند و آینده چگونه خواهد بود؟ رسانه‌های اصلی در خارج از کشور چه نقشی در رابطه با انعکاس این اعتراضات و جهت‌دهی به اون بازی میکنند؟ زنان ایران در اعتراضات 2-3 روز گذشته کجا بودند؟ شادی امین هستم و در این برنامه ولتاژ به این سوالات پاسخ میدم. این برنامه به دلیل اعتراضاتی که در ایران در روزهای اخیر جاری بوده ضبط شده. امروز که این برنامه رو دارم ضبط میکنم بعد از ظهر روز سوم هستش. به این معنی هر اتفاقی که تا زمان پخش این برنامه بیفته مد نظر من نبوده و طبیعتاً بی اطلاع بودم ازش. آینده رو نمیشه به این دقت پیش بینی کرد. آنچه که من در موردش حرف زدم در مورد 3 روز گذشته است و با استناد به آن اطلاعاتی که تاکنون داریم با شما صحبت میکنم. نوسانات ارز در ایران و گرونی کالاها، سخت شدن زندگی برای کسبه و بازاریان باعث شدش که در روز یکشنبه بازاریان به اعتصاب رو بیارن، کرکرهای مغازه‌ها رو پایین بکشن و بگن دیگه بسه. این دیگه بسه طبیعتاً در شرایطی که جامعه این همه بحران داره و آماده انفجاره دلیلی بود برای اینکه مردم هم به اونها بپیوندن، از بازاریان حمایت بکنن. وقتی میگیم مردم هنوز از ابعاد میلیونی حرف نمیزنیم، اما این جرقه ها میتونه به چنین ابعادی برسه. اگر سر این اگر باید حرف بزنیم. یکی از سوالات مهمی که باید بهش پاسخ داد اینه که آیا بازار میتونه انقلاب کنه؟ بازاریان میتونن نیروی پیشرو انقلاب باشن؟ بازار در تمام این سالها در واقع استفاده از مزایای حضور جمهوری اسلامی سهیم بوده و البته که به قول معروف میگن آشانقدر شور شد که آشپز باشی هم فهمید. در واقع بازاریان آخرین گروهی بودن که میتونستن به این اعتراضات بپیوندن و پیوستن. طبیعیه که مردم اعتمادشون به اون کم باشه. طبیعتاً حق دارن که با نگاه تردید به ادامه این روند نگاه بکنن. همه ما میدونیم که بازاریان در زمان شاه هم بخش مهمی از پایگاه مالی جریان ارتجاعی خمینی بودن و امروز هم اگر بشنویم از دهان بازاریان که میگن در جاهایی زیاد عجیب نباید باشه. به همین دلیل هستش که من فکر نمی کنم که اگر این اعتراضات ادامه پیدا بکنه اساساً دیگه بازاریان بتونن در تعیین خط مشی این اعتراضات نقشی بازی بکنن. در واقع سیل اعتراضات میاد و اون بنیانگذاران اولیش رو هم حتی میتونه پس بزنه، از شعارهای اونها فراتر بره و از خواسته های اونها فراتر بره. اگه خواسته اونها تضمین در واقع نرخ دلار هست یا تثبیت نرخ دلار هست برای در واقع بیزینس یا کسب و کار خودشون که حقشون هست و حق در واقع خواسته بجایی هست، در این حال آزادی های سیاسی، آزادی های مدنی، تمام آنچه که تمام این سالها از زنان ایران گرفته شده و بسیاری حق و حقوق دیگه که در رابطه با اتنیک های گوناگون و همه فشارهای اجتماعی و فلاکتی که مردم ایران در این سالها تجربه کردن میبایستی در شعارها انعکاس پیدا بکنه که ما علیه اون هستیم و برای
جهانی بهتر داریم مبارزه میکنیم. اما اگر این اعتراضات آغاز شده، جمهوری اسلامی در موضع عقب نشینی است. دقت بکنید روز سوم اعتراضات هنوز جرئت نکرده که صریح با خشونت علنی علیه معترضین وارد نبرد بشه، بالعکس اومده برنامه طرح میکنه در 2030 و غیره و میخواد تلاش کنه که بگه این اعتراضات خاص صنفی داره، خاص اقتصادی داره و هیچ موضوع سیاسی در بر نداره. علت اعتراضشون قیمت دلار، بالا پایین شدن قیمت دلار، چیز خاصی نبوده. بحث اقتصادیه. بله بحث اقتصادی. بحث سیاسی بین کاسبا نیستش. مثلا بحث سیاسی نی. مگه اون موقعی که به اصطلاح شما تو همین چند پیش بنزین رو بردید بالا، کسی مگه حرفی زد؟ حالا اقتصادیه یا سیاسیه؟ سیاسیه، چرا اقتصادی نیست؟ رابطه این دو مبارزه رو و این روندها رو کاملا قطع میکنن. توضیح نمیدن که وقتی در عرصه اقتصادی یه نفر کمرش له شده، چه از طبقه کارگره، چه زحمتکشانن، چه بیکارانن و داره زیر این فقر و فلاکت زندگی خودشو، خانوادهشو میبینه که داره از بین میره و نابود میشه، خب میاد تو خیابون اعتراض میکنه. این اعتراض سهم طلبانه نیست، اعتراضی نیست که از جمهوری اسلامی چیزی را طلب کنه که تازه فکرم بکنه جمهوری اسلامی میتونه بهش بده. دیده که جمهوری اسلامی نمیتونه بهش بده، تجربه کرده که جمهوری اسلامی نه میخواد و نه میتونه بهش بده سهمی از زندگی. به همین دلیله که میاد میگه برو دست تو از روی منابع طبیعی، از روی ثروت‌های ملی من بردار. اینجاست که سیاسی میشه، اینجاست که به طور مشخص در مقابل دستگاه دولتی قرار میگیره، در مقابل تمام دستگاه قرار میگیره. از سپاهش و دستگاه اقتصادیش بگیرید تا دستگاه امنیتی نظامی که قرار امنیت اون سرمایه رو تضمین بکنه. خب سیاسی میشه دیگه. این گفتمان همون گفتمانی است که وقتی زنان اومدن رو سریاشون رو سوزوندن و با شعار زن زندگی آزادی ریختن تو خیابونها و مردم ازشون حمایت کردن و این جنبش به اون جنبش عظیم تبدیل شد، میگفتن چون خواست اقتصادی توش نیست این ربطی به مردم و مطالباتشون نداره. همین گفتمان رو جریان سلطنت طلب هم داشت. دیدین میگفتش که حالا مثلا زیاد گیر ندادم بهتون که جاب سرتون هست، ولی همون خانواده همچنان باز کلیه‌شو بفروشه و سعی میکردن این موضوعات سیاسی خاص آزادی و رهایی مردم ایران رو زیر لوای خاصهای اقتصادی دفنش بکنن. این اون چیزیه که نباید اتفاق بیفته. یعنی اگه زنان میگن حجاب نمیخوایم، به نظر شما این مبارزه سیاسی نیست؟ سیاسیه. کسایی که میگن ربطی اون وقتی به مسئله اقتصادی نداره، زنان کارگر رو منکر میشن. حضور در واقع زنان و اساسا در بقیه بخشای جامعه منکر میشن. این یک. دو، معلومه که زنان به دلیل حجاب و این نابرابری‌های جنسیتی تبعیض اقتصادی خیلی شدیدی رو توی این سالا تحمل کردن و به دلیل قوانین دیگه بیش از نصف این جمعیت داره رسما زیر خط فقر زندگی میکنه. به همین دلیل این تقاضاهای اقتصادی، آنچه که ما امروز به عنوان خواستهای صنفی می‌بینیم در اعتصابات و اعتراضات، به سرعت تبدیل به یک خواست سیاسی و اون هم سرنگونی جمهوری اسلامی و رفتن شعار مرگ بر دیکتاتور اینو به ما میگه. هر جا صحبت از مبارزه علیه جمهوری اسلامی میکنیم، علیه فقر و برای خواستهای معیشتی مبارزه میکنیم، چنانچه به خواست آزادی‌های سیاسی، خواست آزادی و رهایی زنان پیوندش ندیم، این جنبش شکست محتومی در انتظارش خواهد. ولی دلم میخواد برگردم به تظاهرات‌ها و این نگاهی بکنیم به تصویری که ارائه میشه و آنچه که واقعی وجود داره. همونطور که میدونید امکان ارتباطی مردم با هم نه از طریق سازمان‌های سیاسی و تشکل‌هایی که در داخل دارن، بلکه عمدتاً داره از طریق رسانه‌ها تامین میشه. این رسانه‌ها چه رسانه‌های آلترناتیو هستن چه رسانه‌های اصلی، دارن فضای اعتراضی موجود رو آنطوری که میخوان، آنطوری که به نفعشونه انعکاس میدن و این اون حلقه زنجیری است که مردم دارن دنبالش میگردن تا اینا رو به هم وصل بکنه، خبر بده بهشون، بگه کجا چه اتفاق افتاده و چجوری میشه ازش پشتیبانی کرد و حمایت کرد و تقویتش کرد، کجا باید به جمهوری اسلامی ضربه زد و چگونه. چون این ارتباطات از طریق سازمان‌های سیاسی و رهبری‌های متشکل وجود نداره، امروزه دو رسانه اصلی به طور ویژه ایران اینترنشنال و من و تو این
در واقع جای خالی رو دارن پر میکنن و دائم شعارهایی رو تبلیغ میکنه که اگر جایی گیر بیاره یک گوشه‌ای باشه که اسم رضا پهلوی باشه توش، اون هم فیلم های تار، اون هم فیلم های از پشت و معلوم نیست چقدر صداگذاری شده یا نشده، مثل این که اصلا دارن آدم ها رو راه میرن، اصلا کسی معلومه شعار نمیده، ولی ببینید چه شعارهای هیجان انگیز دفاع از سلطنتی توش جا دادن. همونطور که میبینین مثل این فیلمی که الان نشون خواهم داد صداگذاری شده رسما. یعنی صدای یه تظاهراتی یه جایی میدونین الان کاری نداره، با هوش مصنوعی شما میتونید صدای تظاهرات اینم دوستانی با شوخی یه فیلمی درست کردن که ببینیم با هم دیگه. آخرین نبرده این آخرین نبرده این آخرین نبرده. اینم دارن شعار طرفداری از پهلوی میدن. پس میشود این کارو کرد اگه بخوای جدی این کارو بکنی راحت تر. به همین دلیل نه اینکه انکار بکنیم این شعارها در جاهایی داده نشده، قطعاً اساساً برای همین اون صدا وجود داره که جاهایی استفاده بکن و جاهایی واقعی میبینیم که از دهان اون آدم‌هایی که اونجا هستن هم این شعارها در میاد. اما هشدار من اینه که هرچه این شعارها بیشتر میشه و این صداگذاری ها تصور عمومی رو از این شعارها فرای اونچه که به طور واقعی هست میکنه، یعنی یک بزرگ نمایی رو تحمیل میکنه به جامعه، هرچه این اتفاق بیفته نیروهای مترقی و پیشرو زنان از این تظاهرات ها دور خواهند ماند، چه اونجایی که شعارهای جنسی میدن، چه اونجایی که شعار به نفع یه فرد میدن. و اتفاقی که افتاده فقط این دو رسانه نیستن، رسانه‌های بسیاری هستن، شبکه‌های اجتماعی بسیاری هستن که در واقع میدونین دارن چیکار میکنن، همون کاریو که BBC در سال 57 برای خمینی کرد، یعنی شخصیت سازی، آوردنش و نمایش چهرش در ماه و پخش بیانیه‌هاش و نشون دادن اینکه این فرد چقدر کاریسما داره، در چه نشریات و روزنامه‌های بین‌المللی ازش دارن حرف میزنن، همه مردم ایران او را امام میخوانند و او را فریاد میکنند و شعارهای این چنینی هم طبیعتا در خیابان‌های ایران افزایش پیدا کرده بود. کارشا تمومه، خمینی امامه. خب اینو که براش بیژن جزنی کشته نشده بود که، برای این حمید اشرف کشته نشده بود که، برای این همه مجاهدین و بقیه نیروهای ملی و چپ هزینه نداده بودن که. و اینجاست که اون حذف صورت میگیره، یعنی در تمام آنچه که مردم میشنیدن حضور خمینی بود. این اتفاق داره امروز میفته در رابطه با رضا پهلوی. اشکالی هم نداره، چون جامعه به نظر من بسیار در سطح بالاتری قرار داره نسبت به سال 57. یعنی اینکه یک رسانه بتونه سرنوشت انقلاب ایران رو تعیین بکنه بسیار بعید به نظر میاد و این جای خوشحالی داره. چرا اینو میگم؟ برای اینکه ببینید در سال 57 ما هیچ چهره علنی نداشتیم، نه از سوی چپ نه از سوی جریانات دیگه، و یا چهره مستقلی که بتونه بیاد حرف بزنه، مردم بشنون. چرا چهره علنی نداشتیم در اون دوره؟ برای اینکه همه زندان بودن. آدم‌های اهل فکر و رهبران سازمان‌های سیاسی در زندان بودن. اونایی هم که مسلمونایی بودن که شاه بهشون عفو میداد و نگهشون داشته بود و بیرون بودن یا زودتر آزاد شده بودن با عفو ملوکانه و غیره. ملیگرایانی بودن که ساختن با دستگاه مذهبی ولایت فقیه. کسی رو نداشت چپ که اکثرشون با انقلاب بهمن تازه آزاد شدن از زندان ها.
چه ربطی داره به فضایی که امروز جامعه داره تجربه میکنه؟ این همه روشنفکر فعال سیاسی تو این سالها حرف زدن و به مدد شبکه‌های اجتماعی تونستن شناخته بشن توسط مردم. جامعه در واقع مثل 57 یک دست نمیشه بکنیمش. شما نمیتونین بگیرین ببرین و بقیه رو خفه بکنین. این اتفاق سال 57 تکرار نخواهد شد، حتی به ضرب صداگذاری، حتی به ضرب شانتاژ، حتی به ضرب حذف دیگران. لااقل بیاید روی این توافق بکنیم که رضا پهلوی در مقایسه با آنچه که در نبود اطلاعات سال 57 جامعه راجع به خمینی فکر میکرد و طرفدارانی که داشت از طریق مساجد، پهلوی به گردش هم نمیرسه. پهلوی امروز نه سمبل اتحاد، بلکه نهایتاً بخشی از جامعه رو، بخش نوستالژیک جامعه، بخش ناجی طلب جامعه رو و بخش بالای جامعه، از در واقع کسانی که فکر میکنن با اومدن پهلوی منافع مالیشون هم میتونه حفظ بشه، طرفدارش هستن. اما عده بسیار زیادی نه تنها طرفدارش نیستن، بلکه او رو خطر میدونن. اگه جلوی رسانه ملی جمهوری اسلامی و 10 رسانه خانگی و این و اونش ایستادید، در مقابل من و تو که هیچ. ایران اینترنشنال هم کوچکتر از اونه که بتونه این جامعه رو رهبری بکنه، دروغ بارش بکنه. من تنها دلم به این خوشه که جامعه به مراتب آگاه تر از سال 57 و این آگاهی تضمینی امیدوارم باشه برای اینکه اجازه سوء استفاده از اعتراضاتش رو نه تنها نده، بلکه جهت بده این اعتراضات رو برای سرنگونی نهایی جمهوری اسلامی، برای برقراری یک نظام دموکراتیک که قدرت به دست مردم باشه و اصل و بنای سیاست آزادی و رهایی انسان در اون سرزمین باشه. اما یک امای بزرگ اینجا وجود داره. اگر اینها بتونن با یک شبه کودتا، با یک کمک خارجی که دیگه امروز میگن باید بیاد، در تلویزیون من و تو رسما کارشناسشون مهدی امیری گفت که وقتی مردم بیان تو خیابون اسرائیل هم میزنه. مطمئناً دولتی که فرض بکنید اسرائیل میخواد جمهوری اسلامی رو بزنه، وقتی ببینه آدما تو خیابونن انگیزش میره بالا. در این اصلا بدیهیه. در واقع اینها دارن با همین گفته جنبش رو به سکوت میکشونن، اختلال ایجاد میکنن در روندش. مردمی که با شور ممکنه بخوان بیان و علیه جمهوری اسلامی اعتراض بکنن رو از ترس جنگ و دخالت و نفوذ اسرائیل عقب میبرن. اگر طبقه کارگر وسیع‌تر، معلمان، کارمندان وسیع‌تر به این اعتراضات با شعارهای خودشون بپیوندن و اطمینان داشته باشن که میتونن قدرت خودشون رو اعمال بکنن و سیاهی لشکر یک جریان ارتجاعی دیگر نشن، این تظاهرات ها، این اعتراض ها میتونه به یک رویارویی قطعی با ارکان رژیم بیانجامه. در صورتی که اما این دو دستگی تشدید بشه، بخوان همچنان در جاهایی با شعار مرگ بر سه فاسد ملا چپی مجاهد رو ببرین گوشه ای از حیات دانشگاه اصفهان و از دهن دانشجویان بشنویم و شما تکثیرش کنین. مطمئن باشین در اون دانشگاه وحدتی شکل نخواهد گرفت. این واقعیتی است که دانشگاه پایگاه اندیشیدنه. دانشجویی که بیاد بگه مرگ بر سه فاسد ملا چپی مجاهد، یقین داشته باشید لااقل از عنصر آگاهی بی بهره است، از آزادی چیزی نمیفهمه. دقیقاً جایی که باید مبارزه علیه رژیم جمهوری اسلامی متمرکز بشه، درگیری بین دانشجویان و گرایشات سیاسیشون مطرح میشه که خوب است باشه، اما این یک چالش در سطح دیگری است. ولی اینها باید بتونن هر کدوم شعاراشونو بدن بدون اینکه مرگ بر همدیگر رو
تبلیغ بکنن. اگه ما میگیم مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر، شعار مرگ بر پهلوی نیست. تو مگه اون میخواد ستمگر باشه؟ اگه میخواد خیلی شاه خوبی باشه چرا از این شعار بعدش میاد؟ نکنه حکایت گربه دزده است؟ ولی شما مشخص میگین مرگ بر چپی و مجاهد، یعنی آدم ها رو با هویت و نگرش سیاسیشون دارین زیر ضرب و مورد حمله و تهدید قرار میدین. اینه جریانی که میتونه یک بار دیگه به این جنبش ضربه بزنه، کما اینکه به جنبش ژینا زدن با شعارهای جنسی که آوردن، با تعرضهای جنسی که در تظاهرات خارج از کشور به تظاهر کنندگان کردن، به فحشای جنسی که به زنان دادن، زنان مخالف خودشون. خب این فضا رو ایجاد کرد. اجازه ندیم که این اتفاق امروز در ایران بیفته با کمک سپاه. این کار دستگاه اطلاعاتیه، مطمئن باشین این شعار در هر جایی داده بشه دستگاه اطلاعاتی خوشش میاد. دستگاه اطلاعاتی 46 ساله داره چپی مجاهد میکشه، بعدش میاد از این شعار. تایید خودشه. برید ببینید چی مینویسن در دفاع از این کشتار جمهوری اسلامی، طرفدارای سلطنت. به همین دلیله که خیلی مهمه که شعارها امروز محتوای آینده رو در واقع تعریف بکنه، از آزادی و عدالت اجتماعی بگه، از برابری زنان بگه، از رفع هر گونه تبعیض و ستمی به دلایل ملی، اتنیکی و جنسیتی و غیره بگه و مانع از این بشه که با شعارهایی مثل جاوید شاه و غیره بیان و صف تظاهرات ها رو بشکنن. وقتی شعارهای دانشجویان رو میبینیم چقدر هوشمندانه است، چقدر سیاسیه، چقدر با محتواست و چقدر اتفاقا ارائه آلترناتیو میکنه. بدون اینکه اسم معینی بیاره. من توصیه میکنم اون کسایی که امروز دارن این تظاهرات ها رو با طرح چنین شعارهایی که البته شعارهای بی محتوایی هم هست در واقع تفرقه ایجاد میکنن، به جای اینکه علیه جمهوری اسلامی شعار بدن، به جای اینکه شعارهای آزادی طلبانه بدن، مگه نمیگین دموکراتین، مگه نمیگین سکولارین، مگه نمیگین خواهان آزادی مردم و رهایی زنان هستین؟ خب این شعارها رو بیارین بدین. اینا اون تضمینیه که مردم بهتون اعتماد بکنن. جاوید شاه هنوز به ما چیزی نمیگه. اتفاقا دانشجویان پیشرو با گذاشتن فیلم‌های مفصل‌تر و مشخص‌تر نشون میدن که شعار اصلی دانشجویان شعاری بسیار هوشمندانه است که وقتی که میگن در واقع هر سه این فاکتورهایی رو که براش بلند شدن، مسئله اقتصادی از فقر، مسئله فساد هست که تمام در واقع فساد دولتی رو در بر میگیره و جامعه خسته است از این طبقات یا راندخارهایی که بالا رو گرفتن و دارن این 1% ها در واقع، و بیداد داره از آزادی صحبت میکنه، از عدالت صحبت میکنه و وقتی میگه مرگ بر این استبداد جمهوری اسلامی رو هدف قرار میده. دوستانی که خیلی میگفتن آقا رضا اون موقع که میگفتی که دوستان سعی کنن که من توصیه میکنم گاری رو نبندن جلوی اسب، درشگر رو نبندن جلو اسب، یادته وقتی بحث شاهنشاهی و آینده بود میگفتی اون صندوق رأی و ما میخوایم، فعلا تمرکزمون باید رو جمهوری اسلامی باشه. پس کو چرا شعار مرگ بر استبداد، مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر جمهوری اسلامی و شعارهای این چنینی از طرف هواداران شما داده نمیشه؟ بعد میایین میگین که نه ما چون گذر کردیم از این مراحل الان داریم شعارهای اثباتی میدیم. چرا دیگه نمیگیم مرگ بر دیکتاتور؟ جریان ملی، جریان پادشاهی میداند که خامنه‌ای مرده، خیلی وقت مرده، دیکتاتور به پایان رسیده. خب اتفاقا این برای جریان اصلاح طلبه که خامنه‌ای هنوز تموم نشده. میدونین چرا؟ برای اینکه میخواد جاش بیاد، داره تلاش میکنه جاش بیاد و خامنه‌ای تموم نشده. ما دیکتاتور خیلی وقت برای مرده، دیگه مرگ بر دیکتاتور نمیگیم. شعارهای اثباتی باید بتونه محتوای آینده رو تعیین بکنه. محتوای آینده است وقتی میگه مرگ بر این استبداد، وقتی میگه آزادی و عدالت، این از شعار ملت، این محتواست و این محتوا رو حتما جاوید شاه اگه بپذیریم نداره. البته شعار راحتیه،
سریع هم یکی داد بزنه میتونن 10 نفر دیگه تکرارش کنن، لازم نیست یاد بهش فکر کنی. شعارهایی که آهنگین تره، چند بخش داره و غیره، شاید برای عده‌ای سخت باشه. اما بیایید بپذیریم که این دو بخش در دانشگاه وجود دارن. بگیم عده‌ای هستن حتما که طرفداری میکنن از بازگشت به رژیم گذشته. نهایت بازگشت پهلوی در این نبرد نهایی در یونان اینه که برگرده به مریلند. ولی فکر کردم که خب حالا برگشت اگه مریلند میخواد بمونه اونجا، والا تو 6 ماه گذشته که 10 تا سفر رفتن، جزایر قناری نمیدونم اینی، هم تو همین 6 ماه یه مدت هم قهر کرده رفت، بعد مونیخ هم که رفت سوئیس تعطیلات زمستانه داشتن، اینا همش تو سفرن. بعد فکر کنم چجوری سیستم، مثلا یاسمین میشینه در وسط همون که داره میگه مرگ بر سفاست مالج کبیر مجاهد کریمی مرد سال، نه مرد هفته، بعد میگه که رز یه دونه پرواز گیر آوردم داره میره برای یه جزیره در یونان، هتلم 5 ستاره است یا 6 ستاره، همه فامیلم میتونم براشون بگیرم، زنگ زدم از مامانت گفته خرج همه رو میده، ولی گفته بلیت ساده بگیرین. این چمدون نداره. رضا میگه تصوره، من نمیدونم تو خونه اونا چی میگذره. رضا از اون اتاق داد میزنه میگه یه چیزی بگی که پرچم جا بشه، اگه اتفاق افتاد این پرچم هم همرام باشه. ولی یه اتفاق دیگه هم هست که باید خیلی هوشیار باشیم. دوباره شعارهایی مثل نه اینوری نه اونوری رو سلطنت طلب‌ها دارن تبلیغ میکنن، یعنی باز هم حذف زنان از این تظاهرات ها، چون وقتی شما در یه تظاهراتی میاییم آلت جنسی تو حواله میدین که مبارزه سیاسی نیست، این که مبارزه برابری طلبانه نیست، یک مبارزه ارتجاعی مردانه علیه آزادی جنسی، علیه امنیت جنسی جامعه است. و اینجا هاست که ما باید حواسمون باشه، چه در پخش این فیلم ها و چه در اینکه ببینیم چه کسانی این رو دارن توی تظاهرات های دامن میزنن. گروه های 5 نفره 10 نفره نیان در عنوان گارد جاویدان آماده اونجا شعار سبزی پلوشون رو بدن. اینا تو مونیخشون تو کنفرانسشون ندادن که معلوم شه چه ارتجاع ضد زنی ازش میاد بیرون. خب شما زنان مترقی و با شعور رو حذف میکنید از این تظاهرات، برای اینکه میفهمه اونجا جاشیش، میفهمه اونجا خطرناکین، شما نباید با شما بخوره به هم، بدتر از ارزشی هستین براش، با اون مجبور نیست توی صف را بره، با شما مجبوره. و جالب اینا میگن که اتحاد یعنی همین، همه بیان اینو بگن. و واقعا من نمیفهمم، مگه دموکراسی اینه حرف منو بپذیر زنده میمونی. خب و اینه که باید در مقابل این روش مقاومت کرد. جامعه‌ای که علیه زور بلند شده نمیتونه به زور دیگه ای تن بده. این زور حتی اگه به قدرت رسانه و با کمک شانتاژ رسانه‌ای بخواد به جامعه تحمیل بشه، در مقابل این زور هم این جامعه میتونه بایسته با شعارهای جدید، با محتوای جدید، انقلابی جدید، برای اینکه بتونه تمام اقشار ستم دیده و به حاشیه رونده شده این جامعه رو و به ویژه محتوای طرح آزادی و رهایی همه جانبه زنان رو در خودش انعکاس بده. و اگر امروز این تظاهرات ها در همین حد مردانه بمانند و اگر در همین حد نتونن همه جا رو در بر بگیرند، قطعا موفق نخواهند شد. البته گفتم بارها، مگر اینکه دخالت خارجی این روند رو بخواد تسریع بکنه. ببینید یه سری شعارها هست که به لحاظ محتوایی و به لحاظ بسیج کنندگی قدرت بالایی داره و باید اینا استفاده بشه، علیرغم اینکه ممکنه نو باشه برای عده‌ای. یه سری شعارها هم هست که در زمانی که یه مقدار فروکش میکنه، خسته میشن، باید شعارهایی داد که با آرامش این اتحاد درون جمع رو حفظ بکنه. و شعارهایی هست که خطاب به نیروی سرکوب اگر اونجا باشه یا خطاب به تماشاچیانی اگر باشن داده میشه. باید اینو دقت بکنیم، شعارها هر کدوم مخاطبان و هدف خاصی رو داره. مهمتر از همه وقتی فراخوان
فراخوانی میدین یا فراخوانی رو میبینین، حتما در مورد شعاراش پیگیر بشین. دوستانی هم که فراخوان میدن حتما شعارهایی رو که میخوان اونجا مطرح بکنن رو لااقل حدودی بنویسن. ممکنه اون جمعیت این شعارها رو تکرار نکنه یا شعارهای دیگه ای داشته باشه، ولی شما باید بتونین جمعیت رو آماده بکنین که اگه میاد فلان جا در ساعت فلان در این دانشگاه یا در فلان میدان شهر جمع میشه، بدونه که رویکرد این تظاهرات چی هست. این هست که شما در واقع بسیار شفاف فراخوان میدین و مردم رو نمیبرید جایی که شعارهایی رو بشنون یا مجبور تکرارش بشن که خاصشون نیست و ممکنه اونجا رو ترک بکنن و به تضعیف جمع و شکستن صفوفش منجر بشه. در مقابل نیروی انتظامی به جای اینکه بگیم نیروی انتظامی حمایت، وقتی جمعیت وسیعه میبایست قدم‌های دیگری برداره، مثل نیروی انتظامی خجالت، در واقع پس میزنیدش، تقبیحش میکنید و تحقیرش میکنید. اونجا وقتی شما میگین حمایت یعنی هنوز تو موضع ضعف هستین. گفتم بستگی داره چه شعاری و کجا مناسب هست که داده بشه، ولی این شعارها باید در ذهن و روانمون جا بگیره. اگه این فیلم رو ببینید ببینید نیروی انتظامی داره تو کوچه در میره، مردم دنبالشن و دارن بهش میگن نترسید ما همه با هم هستید، یا در جاهایی بترسید خطاب به نیروی انتظامی ما همه با هم هستیم. یعنی از مردم از نیروی انتظامی هم دارن عبور میکنن، فراریش میدن. اما ببینید هم رضا پهلوی و هم دستگاه رسانه‌ایش، مافیای رسانه‌ایش چی رو دارن تبلیغ میکنن؟ نیروی انتظامی دوست ماست. این نکته مهمیه دوستان. ببینید چند بار در برنامه‌های من و تو دائم دارن میگن از نیروی انتظامی یه پیام داریم که ما با مردمیم. این بسیجی‌ها و لباس شخصیان میزنن، من ارتشیم، این بسیجیان دارن میزنن و دائم دارن پیام میارن که آره یه نیروی انتظامی بود خیلی خوش برخورد بود و غیره. دوستان عزیز، هیچ انقلابی به کمک سرکوبگران انقلابش پیروز نشده. فقط زمانی پیروز شده که آنقدر جلو رفته که سرکوبگرانش دیگه نتونستن سرکوب بکنن، نه اینکه نخواستن. یا ما اینا رو الان میتونیم با یه پیام ازشون بخوایم وقتی میایین تو خیابون اسلحه‌هاتون رو بزنین زمین، گل بذارین سر اسلحه‌هاتون بیاین، مثل کاری که خمینی کرد با سربازای شاه. نتیجه هم دیدیم، در خدمت اون دستگاه به سرکوب انقلابیون دست دادن. برای همینه این دستگاه کارش اینه دوستان عزیز، 46 سال کارش هم خوب انجام داده، همه پیچ و مهرهاش هم درست کار گذاشتن. کسانی که میان میگن نیروی انتظامی حمایت توهم ایجاد میکنن.
قدرت مقابله با دستگاه سرکوب از جمع میگیرن. اینکه شما بخوای بغل یکی بندازی خودتو فکر کنی نجاتت میده، یارو با چاقو بزنتت و این ضربش خیلی دردناکتره ها. وقتی آماده نیستین، انگار دارین با دوستتون حرف میزنین. نیروی انتظامی، نمیدونم ارتشی با غیرت، بسیجی با غیرت، حمایت، یعنی یک تفکری امید داره به بخشایی از حاکمیت. اینه ها، اونایی که میگن اصلاح طلبی کارش به سر اومد، تو این شعارها خودش اتفاقا نشون میده. شما به بخشی از حاکمیت هنوز آویزونید، اونم مهمترین دستگاه درنده و وحشیش، یعنی دستگاه سرکوبش، دستگاه نظامیش، دستگاه امنیتی اطلاعاتیش. اینم جزو مواردیه که خیلی باید مراقب بود در ترویج این شعار، به ویژه وظیفه دانشجویان، به ویژه وظیفه نیروهای آگاه هست. بازم تاکید میکنم عنصر آگاهی باید پخش بشه در این تظاهرات ها و جهت خواسته ها رو به طور قطعی تعیین بکنه. در مورد شعارهایی که به نظر من محتوایی میتونه کل حاکمیت رو مورد خطاب قرار بده و علیهش موضع‌گیری مشخص بکنه، در عین حال آلترناتیوش رو ارائه بده، هم ضمن شعارهایی که گفتم در دانشگاه به ویژه استفاده شد توسط دانشجویان، در عین حال شعارهایی مثل مردم ما آگاهند، از دیکتاتور بیزارند، یا آزادی و رهایی خواست زن ایرانی، انقلاب و آزادی این از شعار ملی، هموطن به پا خیز حکومت و زیر بکش. هر کسی هم که لطفاً طبع شعر داره میتونه این محتوا رو به هم گره بزنه، باید بتونه این کار بکنه. زندگی معمولی، حق من ایرانی، مرگ بر دیکتاتور، مرگ بر دیکتاتور. شعارهایی که وقتی آرومه یا دیگران تماشاچی هستن. شعاری که سال 57 هم داده شد توسط زنان که میگفتن ما تماشاگر نمیخواهیم، به ما ملحق شوید، و این خیلی برانگیزاننده است. این شعار بارها تکرار شده در طی دهه‌های اخیر، ولی خوبه که دوباره زندهش بکنیم. شعار دیگه ای هست، من اگر بنشینم تو اگر بنشینی چه کسی برخیزد. اگر دیگران رو میبینید که هنوز دارن بی تفاوت تماشا میکنن، ازشون اینجوری دعوت میکنین صمیمانه بپیوندن، یا من اگر برخیزم تو اگر برخیزی همه برمیخیزن. روزهای خیلی مهمیه. هر کدوم از شما دارین نقش آفرینی میکنین با حضورتون، با نوشتن در موردش، با مستند کردنش. ضمناً هر بار که مستند میکنید، فیلم میگید، حتما بگید امروز اینجا 8 دی 9 دی و غیره، تاریخ عنوان بشه، محل عنوان بشه. این فیلم ها بسیار مهمن، به ویژه جایی که دستگاه سرکوب وارد اقدام و عمل میشه، شناسایی این نیروها، تعدادشون، محل‌هایی که اعتراضات صورت میگیره، کشته‌ها، زخمی‌های احتمالی که امیدوارم نباشه. در عین حال میخوام به یه نکته دیگه هم اشاره بکنم که به نظرم مسئله مهمی هست. وقتی فیلم میگیرید، اگه کسی داره رد میشه، اگه قرار نیست توی فیلم شما باشه، خودتونم پشت دوربین امن وایستادین، فیلمم میگیرین میفرستین واسه گزارشگر من و تو، بعد من و تو هم میگین خودشون فرستادن، نه خودش پشت دوربین علل اون کسی که فیلم میگیره. اگه راست میگه و مهم نیست واسش، تصویر چهره خودش هم بگیره، برگردونه بگه منم دارم فیلم میگیرم برای گزارشگر من و تو، اسمم علی آقاست. این حرفا چیه؟ فیلمو میگیرید، آدم‌هایی که اصلا شاید خانواده‌شون ندونن اونجا هستن، دارن رد میشن یا توی تظاهراتن، چهره‌هاشون رو نشون میدید. مراقب این رفتارها باشید. اگر فیلمی رو به خارج میفرستید، حواستون باشه که باعث لو رفتن چهره کسی نشه. شما نمیتونید بگید چون دوربین خیابونی هست، چون فلان اتفاقات داره میفته، چون دستگاه سرکوب داره فیلم برداری میکنه، مهم نیست ما هم برداریم یک چهره رو در سطح رسانه‌ای مطرحش بکنیم. نه، کاملا غلطه این حرف. برای اینکه اون مجموعه در یک اتفاقی که یک روز چندین ساعت طول میکشه باید بگردن تا یکی رو از توش بخوان پیدا بکنن. ولی وقتی شما چهره یه نفر رو که داره رد میشه و مشخصا وسط اونجاست و یا داره شعار میده یا دستشو به نشانه پیروزی میگیره بالا نشون میدید، در واقع گلچینش میکنید و میارید میدیدش دستگاه امنیتی. شما اون اتفاق رو فیلتر کردید، صحنه‌اش رو که به نظرتون خیلی جذاب بوده کشیدید بیرون، و این میتونه و هست در خدمت دستگاه امنیتیه. دستگیری‌های زیادی بر این اساس رخ داده و خواهش من اینه که از اون کسایی که فیلم میگیرن در وهله اول اینو رعایت بکنن، چون اون کسانی که اینجا دارن روی این قضیه تصمیم میگیرن
مسئلهشون شما و سرنوشتتون نیست، جاشون امنه امنه امنه. این اتفاقات رو باید حواسمون باشه. به نظرم مرحله خیلی مهمی هست این اعتراضات. طرح شعارها، آوردن شعارهای جدید، دادن ایده به تظاهر کنندگان و مهمتر از همه انتقال تجربه تلخی که ما از 57 داریم و اون جایی که حضور ما در صفها حذف شد، اون جایی که رسانه‌ای در جایی نشسته بود و به دستور در واقع سیاست خارجی دولت مطبوعش دفاع می‌کرد از یک بخشی از این حاکمیت و از اون طرف هم در واقع کنفرانس هایی برگزار شد و نقشه‌شون رو کشیدن که در ایران اگر این قضیه زیاد هم طول بکشه تبدیل میشه به یک معضل. به همین دلیل بهتره که سریعا به بخشی از این مخالفین ما میدون بدیم. اونا مطلوب ترین رژیم برای ما در منطقه هستن، تا امروز هم اینو نشون دادن. اینه که مردم خیلی آگاهانه میبایستی در انتخاب سمت و سوها، در پاسخ دادن به فراخوان‌ها وسیعاً در این اعتراضات شرکت بکنن. سمت و سوی این اعتراضات میبایست بره به سوی سرنگونی جمهوری اسلامی و اون نبرد در واقع نهایی با پیکره رژیم، با ساختارهای رژیم و با تمام اعوان و انصار و سرانش. در این نبرد طبیعتاً نیاز به تک تک آدم ها هست، به خصوص کسانی که تجربه مبارزاتی در 1401 و قبلش رو دارن. بسیار رهبران محلی مهمی هستن. هرچه این تعداد متنوع‌تر، چند رنگتر و شعاراشون محتوایی تر باشه، قطعاً به بسیج عمومی کمک میکنه. قطعاً در خدمت یک انقلاب مردمی است که قرار است قدرت رو هم به دست مردم بده. به امید اون روز و خبرها رو دنبال میکنیم، با هم هستیم. اگه فکر کردید که نکاتی توی این ویدیو هست که به درد کسانی که در ایران دارن امروز مبارزه میکنن هم میخوره، براشون بفرستیم. و ممنونم از اینکه تا این لحظه با من بودید. میدونم که همتون دلتون این روزها با ایرانه. میدونم در این حال که اون شوق و شوری که در آغاز انقلاب ژینا بود امروز هنوز به جامعه تزریق نشده و این حسیه که هممون داریم تجربه میکنیم. با نگرانی داریم به اوضاع نگاه میکنیم، برای اینکه امروز تنها یک جنبش انقلابی علیه جمهوری اسلامی نیست که در جریانه، بلکه بخشی در واقع یک آلترناتیوی که برای بسیاری از مردم نگران کننده است هم ایستاده و دندون تیز کرده برای اون جسم بیجان این جامعه. و از این منظر هستش که ممکنه هممون علیرغم خوشحالیمون برای تمام این اعتراضات و رشدگیری اون، یک جایی نگران آینده اون هست. این نگرانی بجاست، براش راه حل پیدا بکنیم. ممنون ازتون که ولتاژ رو میبینین، با دوستانتون به اشتراک میذارین. ممنون از تمام کامنت های مهربانی که میذارین، به خصوص دوستانی که توصیه میکنن، پیشنهادی میکنن و نقد میکنن یا محتوای برنامه رو دقیقاً مورد اشاره قرار میدن. خیلی ممنونم ازتون. این روزها بیشتر از قبل نیاز داریم که تقویت بکنیم، اتحاد و همبستگی بین خودمون رو گسترش بدیم، این گفتمان رو دائم مطرح بکنیم و اجازه ندیم که حاصل بیش از نزدیک به 5 دهه مبارزات عزیزان ما، مردم ایران و فعالین سیاسی و روشنفکری به هدر بره. محتاج به دوستان و آشنایتون معرفی کنین، ولی مثل همیشه فرق نمیکنه در چه وضعیتی باشیم، شما اما ولتاژ رو دوست داشته باشید.